امروز در رابطه با دستگاه 50 کیلووات براتون توضیح میدم. دستگاه 50 کیلووات برای کارهای مختلفی مثل سقف‌کاری و جوش آلومینیوم استفاده میکنیم. این دستگاهی که امروز براتون توضیح میدم دستگاه به اصطلاح برای جوش آلومینیوم، تولید به اصطلاح اسپیسر برای در پنجره‌های دوجداره استفاده میشه. مشخصات این دستگاه 50 کیلووات، فرکانس کارش 550 کیلوهرتز، برقش ورودیش هم که 0 فازه. و حالا توضیح میدم که چجوری با این دستگاه کار میکنیم. ابتدا برق ورودی رو وصل میکنیم و سویچ پنل رو میچرخونیم تا روشن بشه. این تا روشن بشه لازم به توضیحی که همه کارهای این دستگاه توسط PLC کنترل میشه، همه عملکرداش اینجا نمایش داده میشه و هر گونه خطای اتفاقی هر حالتی این دستگاه داشته باشه روی صفحه اجتماعی نمایش داده میشه. برای ابتدای کار دکمه PLC آن رو میزنیم و وقتی که میزنیم سبز میشه، مشخص میشه که عمل کرده. بخش کنترل رو میزنیم، منتظر میمونیم نوشته لطفاً صبر کنید، منتظر میمونیم که پردازش انجام بشه. الان که آماده شد به صورت آماده اینجا چراغ سبز میشه، مشخص میشه. یک بار دکمه ریست رو میزنیم که خطاهاش کلاً پاک شده باشه و الان اگر دکمه جوش آماده رو بذاریم آماده کار کردن میشه. دکمه جوش آماده رو میزنیم، چراغ آماده به کارش روشن میشه، خود چراغش سبز میشه. این دستگاه الان آماده است برای اینکه باهاش تولید بکنیم. وقتی که میخوایم تولید بکنیم، حالا برای تولید اسپیسر معمولا سرعت، چون اینجا ما خط تولید نداریم، فقط میتونم همین قسمت رو براتون توضیح بدم و با یه سرعتی خط رو حرکت میدم و شروع میکنم به ولوم دادن. ما این با ولوم میتونیم مقدار به اصطلاح توان دستگاه رو از صفرش که در واقع از پایینش 2 کیلوواته تا به 50 کیلووات بالا ببریم. برای اینکه اینجا ما چون کار تست رو انجام میدیم و خط تولید رو نداریم، تا یه حدودی من میتونم به دستگاه توان بدم. تا اینجا اگر توان دادم، ولوم رو بالا بردم، خروجی کار ما اینجا فقط الان مثلا چون آب به این شلنگ وصله، شما چیز خاصی رو نمیتونید ببینید. یه مقداری حالت لوله مثلا گرم میشه، فقط اینجا رو میتونید ببینید که الان داریم توان میدیم. آمپر دستگاه میره بالا، ولتاژ 240 ولته. این الان مثلا ما اینجا تا 20 آمپر رو داریم، 23 24 همین که میره بالا. من اینجا تا 30 آمپر بیشتر نمیتونم توان بدم برای اینکه لوله چیز ندارم که توی کار باشه. ما اینجا با توسط این ولوم میتونیم توان دستگاه رو بالا ببریم تا زمانی که خط تولید وقتی که داره کار میکنه، اسپیسر در واقع یک لوله درز داره که از داخل این اینداکتور با سرعت 100 تا 150 متر بر دقیقه حرکت میکنه. وقتی که حرکت میکنه ما میتونیم این ولوم رو بالا ببریم، توان دستگاه رو بالا ببریم تا جایی که ببینیم درز لوله ما مثلا جوشکاری میشه و میتونیم همینجوری ولوم اینقدر بالا ببریم که تو جوش کاملا اینجا ببینیم که درز لوله جوش میکنه و بعدش هم که دیگه به سایزهای مختلفی که توی اون شرکت نیازشون هستش سایز میکنیم و برش میدن.